درود خدمت دوستان عزیزم، امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز می‌خوایم راجع به مسئله بسیار مهم استاپ خوردن، استاپ هانت و اینکه چرا بازار استاپ ما رو میزنه و اصلا بازار به دنبال چی هست، چرا گاهی میاد استاپ ما رو میزنه، دقیقاً استاپ ما رو میزنه و به مسیری که ما پیش بینی کردیم ادامه میده که گاهی اصلا باعث میشه ما فکر کنیم که انگار بازار داره استاپ ما رو میبینه، میدونه ما کجا استاپ میذاریم. و اکثر مواقع هم دوستانی که مخصوصاً پراپ کار میکنن فکر میکنن که بروکر بازارسازی کرده یا کندل مثلا ساخته. حالا جدای از اینکه بعضی از بروکرها این کارو میکنن، ولی اکثر مواقع طبق روال بازار این استاپ ها خورده میشه. میخوایم امروز بررسی بکنیم یه جوری موشکافانه تر و یه جوری متفاوت تر به استاپ خوردن و استاپ هانت و اینکه بازار به دنبال چی هست که استاپ ها رو میزنه و دقیقاً اون جاهایی که استاپ میذاریم و میزنه و به مسیرش ادامه میده. به این مسائل بپردازیم و بررسی بکنیم که چرا حلی میتونیم براش داشته باشیم که کمتر استاپ بخوریم یا اینکه خیلی حساب شده استاپ بخوریم و بتونیم که کنترلش بکنیم. با من همراه باشین. خب عرضم به خدمت شما که اول از همه ما باید به این درک برسیم که بازار به دنبال چی هست. ببینید، بازار دنبال یک انگیزه، یک دلیل برای حرکته. اون دلیل و حرکت تو بازار چیه؟ خب ما تو بازارهای مالی هستیم دیگه. وقتی تو بازارهای مالی هستیم، اون دلیل حرکت نقدینگی و پول هست. پس بازار هر جا، هر سمتی که میره به دنبال نقدینگیه و به دنبال پول هست. برخلاف چیزی که همه فکر میکنن، بازار دنبال استاپ من و شما نیست. چون اصلا من و شما قطره‌ای توی اقیانوس هستیم توی این بازارهای مالی. اصلا به فکر این نیستش که ما اصلا استاپمون رو کجا گذاشتیم. اصلا عددی نیستیم ما که بخواد مثلا حالا بیاد استاپ ما رو زیر نظر بگیره که مثلا ما استاپمون رو کجا گذاشتیم که بخواد اون رو بیاد بزنه. نه، بازار دنبال نقدینگی‌های پروپیمون و درشته. حجم معامله ماها در برابر حجم اصلی بازار، اون بازارگردان ها خیلی کوچولوه و اصلا قابل مشاهده نیست حتی. ولی بازار همونجور که خدمتون گفتم یه چیز خیلی دوست داره، اونم نقدینگیه. هر جا نقدینگی باشه بازار عین آهنربا بهش جذب میشه و به سمت اون نقدینگی میره که اون نقدینگی رو جمع بکنه. خب اصولا وقتی شما یک استاپی رو میذارید و یک جایی وارد معامله میشید، یک سطحی رو برای خودتون مشخص کردید و زیر اون سطح یا بالای اون سطح وارد معامله میشید. خب قطعا اون سطحی که شما مشخص کردید یه جوری پنهان نیست دیگه، همه دارن میبیننش. اکثر معامله‌گرها، اکثر کسایی که دارن تو این بازار فعالیت میکنن اون سطح رو دیدن و خیلیا مثل شما فکر کردن، استاپشون رو همونجا گذاشتن و وارد معامله شدن. برای همین اون سطوحی که استاپ ها رو ما میذاریم خیلی قابل شناساییه برای بازار و برای اون بازارسازی که دنبال نقدینگی هست. به هر حال بازارسازها و بانک ها و مؤسسات کار اصلیشون همین هستش که دنبال نقدینگی بگردن و اون نقدینگی هایی که ما گذاشتیم اونجا به عنوان استاپ میان اونها رو جمع آوری میکنن تا به اون حرکتشون ادامه بدن. خب بازارسازها و بانک ها اوردرهای بسیار بزرگی دارن، یعنی نقدینگیشون، نقدینگی هایی که دارن خیلی زیاده. برای همین باید دنبال اوردرهای مخالف بگردن که بتونن اون سفارشاتشون رو بچینن. برای همین مثلا توی یک نقطه نمیچینن. چرا هی نوسان پیدا میکنه؟ به خاطر اینکه این نوسان باعث میشه که امثال ماها، معامله‌گرهای خرد، تحریک بشیم که اوردر بذاریم و حالا یا اوردر بای یا اوردر سل اون سفارش هامون رو بذاریم. باز گذاشتن سفارش های ما، اون مؤسسات و بانک ها و بازیگرای بزرگ میتونن سفارش هاشون رو بچینن. برای همین شما وقتی بازار توی رنج هست، رنج رو که میبینید، تو اون لحظه رنج بازار داره نقدینگی جمع آوری میکنه. اصولا شما نگاه بکنید، حالا میریم چک میکنیم توی چارت، نگاه بکنید بازار وقتی که یک رنج تشکیل میده همیشه دوست داره که به سقف و کف رنج حمله کنه. هر موقع میخواد حرکت بزرگی انجام بده
اول سقف و کف ها رو نقدینگی هاشو پاک میکنه، بعد میره سراغ اون حرکت بزرگه. تو اون لحظه‌ای که رنج داره میزنه هی داره اوردر سفارش گذاری میکنه، انقدر که سفارشاشون زیاد بزرگ هست توی این رنجی که تشکیل دادن دارن اوردر گذاری میکنن و همین رنج باعث میشه که معامله‌گرای خرد هی گول بخورن و هی بالا میره پایین میاد، بالا میره پایین میاد، هی گول میخورن، سفارش میذارن. همین سفارش هایی که معامله‌گرای خرد میذارن باعث میشه که اون سفارش های معامله‌گرای بزرگ هم انجام بشه. برای همین میان استاپ های سقف ها و زیر کف ها رو میزنن که بتونن نقدینگی جمع بکنن، که بتونن به اون حرکت اصلی ادامه بدن. پس بازار در عین حال که داره نوسان میزنه فقط به دنبال نقدینگیه. حالا ما چطوری میتونیم این نقدینگی ها رو تشخیص بدیم؟ به عنوان مثال مثلا فرض بکنید که قیمت رسیده به سقف. وقتی اون استاپ های بالای سقف ها رو که برمی‌داره، اونها همه سفارش های خرید دیگه. شما فرض بکنید طرف معامله فروش گرفته، مثلا یک سطحی رو مشخص کرده، زیر سطح وارد معامله فروش میشه، استاپش رو میذاره بالای سطح. یعنی چی؟ یعنی وقتی وارد معامله فروش میشی، استاپت یک اوردر خرید حساب میشه. وقتی که قیمت اون سقف رو رد میکنه و به سمت استاپ ها میره، اون استاپ ها رو میزنه، یک حجم خریدی به قیمت اضافه میشه. همون باعث میشه که قیمت یه لحظه با سرعت به سمت بالا بره و به شدت بیاد پایین، که اون همون استاپ هانت هستش، که اون کندلی هستش که یک شادوی درست میکنه که به عنوان مثلا پینبار صعودی یا پینبار نزولی درست میکنه. برای نزولی میشه پینبار نزولی که یه حمله میکنه، تمام استاپ ها رو برمی‌داره، اون اوردرهای خرید و همه رو جمع میکنه. تو اون لحظه‌ای که داره اوردرهای خرید جمع میکنه، خب قیمت قطعا میره بالا دیگه. ولی چون حرکت اصلی اون اوردرهای اصلی بانک ها و مؤسسات برای فروش هست، خیلی سریع فشار فروش میاد روش و اون معاملات فعال میشن، معاملات اصلی فعال میشن و قیمت به سرعت میاد پایین و یک شادوی درست میکنه و پینبار مثلا نزولی رو تشکیل میده و به شدت مثلا یهو اون اسپایکی که مد نظرشونه رو انجام میدن. و استاپ هانت به همین دلیل هستش که یک سقفی تشکیل میده، یک نقدینگی رو تشکیل میدن، به سمتش حمله میکنن، گول میزنن معامله گرای خرد رو که زیر اون سقف وارد معامله بشن. یه سقف‌های کوچیکی درست میکنه، یه ذره رنج میزنه زیر اون سقف که فکر بکنید که مثلا میخواد ریزش بکنه. الان که ریزش بکنه به خاطر ترس از جا موندن، طمع، تمام این حس هایی که توی تریدرها هست، تریدر وارد میشه و اون لحظه است که معامله گرای بزرگ به خاطر اینکه اوردراشون خیلی بزرگه و سفارش های بزرگی دارن، دنبال نقدینگی های اصلی هستن و اون استاپ ها نقدینگی های اصلیه. حمله میکنه به سقف و به سرعت میره بالا، اون نقدینگی ها رو همه رو جمع میکنه و به شدت میریزه پایین، که باعث میشه که اون لحظه بگین که بابا این اومد استاپ منو زد و رفت با این که به تارگت هامون میرسه، به اون جاهایی که ما مد نظرمون هست میرسه، اما استاپ ما رو زده. خب بریم حالا روی چارت چند تا نمونه ببینیم با هم دیگه و یه بررسی بکنیم. در واقع توی ویدیوهای لایو ترید منم که بریم ببینین، من چندین بار خودم همین اتفاق برام افتاده و چندین بار هم اصلا خودم گفتم که نگاه کن اومده استاپ منو زده و ریخته. بریم روی چارت بررسی بکنیم و ببینیم که چه جوری بازار حرکت میکنه تا بتونیم بهتر این مسئله رو، این حرکت بازار رو درکش بکنیم. با من همراه باشید. خب خدمتتون عرض کنم که بذارین از همین آخرین روز من نشونتون بدم. الان این چارت 5 دقیقه هست، من تو همین چارت 5 دقیقه بهتون نشون میدم. ببینید قیمت اصلا کلا فراکتاله، یعنی شما هر اتفاقی که تو چارت 5 دقیقه میفته قبلا رو چارت بزرگ، رو چارت روزانه افتاده، به همون شکل، به همون سبک و سیاق تو هر تایم فریمی میاد انجام میده و همون شبیه سازی رو انجام میده. یعنی شما این اتفاقی که توی تایم 5 دقیقه افتاده میتونه تو تایم روزانه بیفته، میتونه تو تایم
یک ساعته بیفته. فقط تفاوتشون رو زمانشون متفاوته. توی 5 دقیقه به سرعت این اتفاق میفته، مثلا توی 1 ساعت چندین اتفاق میفته، مثلا توی روزانه توی مثلا هفته ها اون اتفاق میفته. پس اصلا فرقی نمیکنه که من مثالم توی روزانه باشه یا روی 5 دقیقه باشه یا روی 1 ساعته باشه. شما بیس کار رو، اون جان کلام رو باید بگیرید دیگه، اون درک مطلب رو باید بگیرید. ببینید مثلا الان تو همین روز آخر، روز جمعه که من معامله هم نگرفتم به خاطر اینکه تقریبا تارگت هفتگیم رو گرفته بودم، حدودا 5 تا ریوارد مثبت گرفته بودم دیگه، نمیخواستم چون آخرین روز معاملاتی هم بود دیگه نمیخواستم ریسک بکنم. ببینید اینجا الان قیمت تو هر حرکتی که میکنه ببینید نقدینگی میسازه. ببینید با باز شدن بازار یه ذره رنج زد، به سمت بالا حرکت کرد، این پایین نقدینگی ساخت. قبلش هم اینجا نقدینگی ساخته بود تو آخرین سقفی که روز قبل زده بود. ببینید عین آهن رو با جذب میشه، میره نقدینگی رو میگیره. این چرا نباید ادامه بده بره بالا؟ به خاطر اینکه هنوز اون اوردرها، اون سفارش ها ثبت نشده، برای همین میاد هی بالا پایین میکنه که سفارش های بزرگشون ثبت بشه. چون سفارششون هم بزرگه، هی باید تریدرهای خرد جذب بشن که نقدینگی ایجاد بکنن. حالا فقط هم از تریدرهای خرد، مثلا امثال ماها که مثلا اوردراشون رو تشکیل نمیدن، اونا مثلا یک بانک میاد یه بانک دیگر رو مثلا نقدینگی هاشو میزنه، میره استاپشو میزنه، توی خودشون هم معاملات خیلی بزرگ و اصلا یک جنگی بین خودشون هست، بین بانک‌ها و مؤسسات بزرگ. خدمتتون عرض کنم که نکنید اینجا اومد نقدینگی بالا رو زد، عین آهن رو اومد نقدینگی پایین رو زد. حالا توی این مسیر ببینید الان مثلا اینجا توی این 5 دقیقه نقدینگی داخل رنج درست کرد. این FVG ها همشون نقدینگی هن. کجا میتونین ببینینش؟ میتونین ببینید تو تایمای 1 دقیقه مثلا. حالا تو 1 دقیقه هم شاید مشخص نباشه به اون صورت. بذارید من تو تایم 1 دقیقه هم ببینیم یه لحظه. ببینید اینجا، حالا اینجا خیلی کوچیک‌تره ولی مثلا تو تایمای 30 ثانیه 10 ثانیه شما برین ببینید، اینا خودشون هر کدومشون یک سقفن. مثلا اینجا نگاه کنید، این که یه کندل سبز درست کرده، کندل سعودی درست کرده، اینجا مثلا تو تایم مثلا 10 ثانیه اینجا خودش یه سقفیه که قشنگ مشخصه، یک سقفه، حمله میکنه نقدینگی بالاشو برمیداره. میدونید میخوام اون اصل مطلب رو بگیرید که قیمت اصلا برای چی حرکت میکنه، چی کار میخواد بکنه. شما تو هر جایی از قیمت نگاه بکنید یک رنجی داره میسازه و نقدینگی بالا پایینش رو برمیداره. حالا این رنج میتونه یه ذره بزرگتر باشه یا میتونه خیلی کوچیک و فشرده باشه یا میتونه به صورت کانال باشه. خدمت شما عرض شود که اسپایک هم زمانی ایجاد میشه که تمام نقدینگی ها جمع شده، تمام اوردرها، سفارش ها گذاشته شده و اون حرکت اصلیه یهو انجام میشه و حمله میکنه به سمتی، حالا یا به سمت صعودی یا سمت نزولی. میبینید اینجا نقدینگی ساخت، اینجا نقدینگی داخل رنج. خب توی آی سی تی خدمتتون عرض کردم 2 نوع نقدینگی داریم، یک نقدینگی خارج رنج، یک نقدینگی داخل رنج. خارج رنج همون بالای سقف و کف، یعنی بالای سقف و پایین کف هاست. داخل رنج همون FVG، اوردر بلاک، اونا میشه نقدینگی های داخل رنج. اینجا نکنید نقدینگی داخل رنج درست کرد، اومد بالا، باز تو همین جایی هم که اومده نقدینگی رو برداشته اینجا رنج درست کرده. میبینید سقف و کف درست کرده، اینجا یه سقف درست کرد، اومد پایین، اومد بالا، نقدینگی سقف و برداشت که به همپوشانی داشته با این نقدینگی FVG، دوباره اومد پایین، دوباره رفت بالا، اینجا نقدینگی کف درست کرد، اومد نقدینگی کف برداشت، اینجا یه سقف کوچولو درست کرد، دوباره اومد نقدینگی سقفش رو برداشت. میبینید برای خودش نقدینگی درست میکنه و حرکت میکنه، برای خودش راه حرکتی درست میکنه، یعنی مثلا انگیزه حرکت درست میکنه. و اینجا دوباره حمله کرد به سمت پایین، نقدینگی پایین رو برداشت، اینجا گول زد، نقدینگی پایین رو که برداشت یک کندل سعودی درست کرد که همه فکر کنن که میخواد بره بالا. خیلی ها اینجا وارد معامله خرید شدن اما دوباره اومد استاپاشون رو زد. میبینیم برای خودش نقدینگی درست میکنه و حرکت میکنه و نقدینگی ها رو دوباره جمع میکنه. اینجا نقدینگی درست کرد، این سقف خودش نقدینگیه، تمام اینجاها نقدینگی درست کرد، دوباره اومد پایین، اینجا یه نقدینگی کوچیک درست کرد، دوباره اومد نقدینگی رو زد. میبینید میخوام که اون قضیه اصلی رو درک بکنید. اینجا یه نقدینگی درست کرد، اومد نقدینگی رو زد. از همون اول من دوباره نشونتون بدم.
اینجا نقدینگی رو زد، اینجا نقدینگی رو زد. تمام این نقطه ها نقدینگی FVG و اینا. اینجا نکنید یه نقدینگی کوچیک درست کرد، اومد بالاشو زد. میبینید اینجا یه نقدینگی درست کرد، بالا رو زد، اومد پایین. این پایین نقدینگی درست کرد، اومد زد. یعنی قشنگ فقط داره نقدینگی جمع میکنه تو هر مسیری. خب بازار مالیه و دنبال پول هست دیگه، یعنی پول عامل حرکتش هست. و اگر که ما بتونیم که اون نقاط مهم و نقاط اصلی رو مشخص بکنیم، میتونیم که اون دست بازار رو یه جوری بخونیم که با اون حرکت ها رو تشخیص بدیم. خب حالا این نقدینگی ها هر کدومشون فرق میکنن دیگه. یک نقدینگی اصلی داریم که اون عرضه و تقاضای اصلی هست. یه سری نقدینگی های فیکیه که فقط بازی میکنه که تو تایم های معمولی بازاره. ببینید نقدینگی های اصلی توی تایم های باز شدن بازارهای اصلی هستش و بهترین تایم هایی که ما بخوایم وارد معامله بشیم همون تایم های باز شدن بازارهای مالی هست. حالا بعضی ها توی تایم آسیا کار میکنن، بعضی ها لندن کار میکنن که اکثرا هم توی تایم نیویورک و امریکا کار میکنن. بستگی داره چه نمادی کار کنید، حالا اون تایم کاریتون چه تایمی باشه. بذارید من یه دونه مثال معاملات خودمون رو بزنم. خب ببینید همین روز پنجشنبه رو نگاه بکنید. بازار توی یک رنجی بود، یعنی یک رنجی درست کرد برای حرکت که سقف و کف ها رو همه رو زد. نکنید سقف درست کرد، اومد استاپ همه سقف رو زد. اینجا کف درست کرد، استاپش رو زد. اینجا دوباره کف درست کرد، اومد همه رو نقدینگی هاشو زد. دقیقاً حتی کوچولو اینجا یه سقف درست کرد، اومد نقدینگیش رو زد. حرکت بازار رو وقتی درک بکنی دقیقاً میفهمی که چجوری میخواد حرکت بکنه. وقتی توی یک رنج باشه، اینجا داره بازارساز و اون بازیگران بزرگ دارن نقدینگی ایجاد میکنن برای خودشون که اوردرهاشون رو بتونن بچینن و توی همه اینا برنامه ریزی شده است به اون الگوریتمی که داره بازار رو برنامه ریزی میکنه. حتی تایم ها رو نکنید قشنگ تو تایم آسیا بازی کرد، اومد تو تایم اروپا بازی کرد و نقدینگی ها رو همه رو جمع کرد که برسه به تایم اصلی، اون حرکت اصلی که عموماً توی اون تایم حرکت اصلیه رو میکنه که توی مثلا نماد داو جونز توی تایم بازار بورس امریکاست. کشوند اینجا آخرین نقدینگی که زد اینجا بود که ببینید چه کندلی درست کرد. این کندل به این بزرگی رو درست کرد، همه رو گول زد. همه فکر کردن که اینجا ادامه داره و میخواد بره بالا. حتی مثلا توی اون پلن من هم اینجا با شکست این سقف من اینجا وارد معامله خرید میشدم. چی اتفاقی میافتاد؟ میومد اینجا استاپ من رو میزد و خدمتتون عرض شود که شما اگر پلن نداشته باشی، مثلا خب پلن من وقتی اینجا استاپم بخوره وارد معامله معکوس میشدم و معامله‌ام رو اینجا باز میکردم و حالا استاپم رو این بالا میذاشتم، ولی مثلا 1 به 2 1 به 3 میداد بهم دیگه. ولی در مجموع بازار اینجوری حرکت میکنه و غیر قابل پیش بینیه. ببینید حتی اون بزرگترین معامله‌گرها هم استاپ میخورن. اینجا مثلا سقفی که مشخص کردیم با این کندل 90% معامله‌گرها گول میخورن، به خاطر اینکه انگار که داره حرکت میکنه، میخواد بره اون حرکت اصلی اسپایکش شروع کرده ولی گول زد همه رو. پس اگر پلن داشته باشی برای همچین مواقعی، شما پلن بی داری، میتونی یه حرکت دیگه بکنی که گول نخوری یا یه استاپ کوچیک‌تر میذاری، استاپت که خورد میتونی وارد یک معامله دیگه بشی. ولی اگر پلن نداشته باشی اینجا دوچار چی میشی؟ انتقام میشی. اینجا فکر میکنی که الان بازار اومده استاپ تو رو زده، فقط دوباره داره حرکت میکنه، دوباره هم گولت میزنه، شما اینجا دوباره وارد معامله خرید میشی، دوباره هم میاد اینجا استاپت رو میزنه. برای همین باید پلن داشته باشید. وقتی پلن داشته باشی میدونی که چیکار باید بکنی. خب ببینید چقدر قشنگ اینجا نقدینگی درست کرد. اومد آخرین نقدینگی که سقف آسیا بود رو زد، همه اینجا گول خوردن، فکر کردن که میخواد بره بالا.
اومد مستقیم حمله کرد به کجا؟ به کف هایی که درست کرد. این یعنی این رنجی که درست کرد رو سقف و کف هاشو کامل جمع کرد، اومد اینجا آخرین نقدینگی رو زد و به شدت اون اسپایی که میخواست درست بکنه رو درست کرد و اون انگیزه و اون دلیل حرکتش رو پیدا کرد. کامل نقدینگی رو جمع کرد، اوردرهاشون و سفارشاشون رو گذاشتن و حرکت اصلیه رو انجام دادن. خب چطور باید خدمت شما عرض شود که قربانی این مسئله نشیم؟ یکیش رو خدمتتون عرض کردم که قطعا باید پلن داشته باشید که بدونید که چی کار میخواید بکنید. اگر که مثلا استاپ خوردید پلن بی داشته باشید و یه چیزی باشه که شما ازش تست گرفته باشید و بتونید که اون رو انجام بدید و بدونید که چی کار میخواید بکنید. تو بازار شما باید بدونید که میخواید چی کار، یعنی از قبل برنامه‌ریزی کرده باشید که تو این شرایط قرار میگیرید چی کار باید بکنید. مسئله بعدی اینه که سعی کنید زیر سقف و کف هایی که خیلی مشخص هستن، خدمت شما عرض شود که واضح هستن، استاپتون رو نذارید و وایسید که اول ببینید حرکت قیمت چجوری میخواد بشه، چون برای همین ما داریم این صحبت ها رو میکنیم که به اون درک برسیم که بازار چجوری حرکت میکنه. توی اون سقف یا اون کفمون که خیلی واضح هست، استاپمون رو اون پشت نذاریم، پشت یک اوردر بلاک دیگه ای بذاریم، یک سطح دیگه ای رو مشخص بکنیم و حجممون رو طوری انتخاب بکنیم که وقتی استاپمون رو میخوایم یه مقدار بزرگتر بذاریم اون باعث نشه که ما بیشتر ضرر بکنیم. حجممون متناسب باشه با اون مدیریت سرمایه‌ای که داریم. ببینید اینا همشون زنجیروار به هم وصلن دیگه. و اینکه من فقط هدفم از این ویدیو اینه که شما درک بکنید که بازار برای چی حرکت میکنه، چطوری حرکت میکنه، اصلا به کجا میخواد بره. ببینید مثلا اینجا الان وقتی این نقدینگی رو برداشت، اولین جایی که مد نظرش برسه کجاست؟ به سقف. اولین سقفی که مد نظرش اینجا بوده، اومد نقدینگی اینجا رو برداشت. دومین سطحی که مد نظرش بوده این سقف بعدی بوده و نقدینگی هایی که ساخته. ببینید الان خدمتتون عرض کنم که شما نگاه بکنید، از قبل هی نقدینگی ساخت، اومد پایین، دوباره رفت نتونست برسه، یه نقدینگی دیگه ساخت. یعنی اینجا الان اینجا رو توجه بکنید، نکنین نقدینگی ساخت، نقدینگی های سقف های تقریبا مساوی. باز دوباره اومد اینجا چیکار کرد؟ نقدینگی سقف اول رو زد، ریخت. ولی خود همین الان یه نقدینگی بود که چیکار کرد؟ اومد با این حرکت اسپایک تمام نقدینگی هایی که اینجا بود رو کامل جمع کرد. حالا با این اسپایک چیکار کرد؟ یه نقدینگی های داخل رنج درست کرد، یه نقدینگی اینجا درست کرد، یه نقدینگی اینجا درست کرد و اومد همه این نقدینگی ها رو دوباره زد. دوباره چیکار کرد؟ نقدینگی داخل رنج درست کرد، حمله کرد، تمام این نقدینگی ها رو گرفت. پس از اینجا میشه فهمید که بازار دائما داره دنبال نقدینگی میگرده و دائما دنبال اینه که پولها رو جمع بکنه، اوردرها رو جمع بکنه و اینها بابت اینه که سفارش های بزرگ بانک ها، مؤسسات و اون بازارسازهای اصلی میخوان گذاشته بشن و سفارش ها باید ثبت بشه و دلیل میخواد. اون دلیل چیه؟ اون نقدینگی هایی که ایجاد میکنه، اون حرکت های فیکی که انجام میده که امثال من و شما گول بخوریم، سفارش بذاریم که بانک ها و مؤسسات بتونن اوردرهای خودشون رو نسبت به اون فعال بکنن. بله، در مجموع هدف از این ویدیو این بودش که بتونیم به اون درکی برسیم که بازار برای چی استاپ میزنه، اصلا چرا، دلیلش چیه که دقیقاً اون جاهایی که ما استاپمون رو میذاریم میزنه و اون حرکت اصلیه رو انجام میده و میرسه به اون تارگت هایی که ما تعیین کردیم. باید تمرین بکنیم، باید درک بکنیم که بازار چجوری حرکت میکنه. البته هر کاری هم شما بکنید استاپ میخورید، اصلا این اجتناب ناپذیره. باید این مسئله باشه که بازار بتونه به اون چرخه خودش ادامه بده. پس فقط باید به این درک برسیم که بازار یک الگوریتمی داره، یک سیستمی داره که نقدینگی تولید بکنه. نقدینگی چجوری تولید میکنه؟ با بازی کردن با احساسات، با روان ماها، به اینکه گولمون بزنه
اینجا میخواد بره بالا، ما اوردر بذاریم، بعد میاد پایین استاپمون رو میزنه. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه گولمون بزنه که ما وارد معاملات بشیم، سفارش بذاریم تا اون بازیگران اصلی بتونن از اون سفارشات ما استفاده بکنن و اوردرهای بزرگ خودشون رو فعال بکنن. باید انقدر این چرخه مهندسی شده و قشنگ انجام بشه که بتونه باعث حرکت بازار بشه دیگه. سیستم و تنظیمات الگوریتم این چارت ها از نظر من یه جوریه که اینا چند مدل سیستم و روش دارن و توی فصلی یا ماهانه یا سالانه اینا هی عوض میشن. مثلا دیدید یه موقعی مثلا شما یه استراتژی رو تمرین کردی، بک تست گرفتی، خیلی قشنگ داره جواب میده، معاملاتتو داره میکنه، مثلا ماه بعد یهو میبینی که من چرا ماه پیش اینقدر قشنگ داشتم معامله میکردم، قشنگ جواب میداد، الان جواب نمیده. به خاطر اینکه هی اینا عوض بدل میشه. مثلا چند مدل حرکت الگوریتمی داره که مثلا توی هر فصل عوضش میکنه که ثابت نباشه، ثبات نداشته باشه، که چون اگر ثبات داشته باشه بالاخره آدمیزاد انقدر هوشش بالا هستش که بالاخره اونو کشفش میکنه و دیگه طبق اون معامله میکنه. برای همین بازارها دیگه نمیتونن اون حرکت‌های اصلی رو انجام بدن. برای همین هی تو هر فصلی لول‌ها عوض میشه، روش‌ها عوض میشه، سالانه مدل الگوریتم و اون حرکت هاشون عوض میشه. برای همین شما وقتی یک استراتژی، یک پلنی داشته باشی که بتونی اینا رو درکش بکنی، اول از همه که باید درک کرد این حرکت ها رو، چون کلا سیستم بازارهای مالی روی پول و نقدینگی میچرخه دیگه. پس بازار دنبال پوله، دنبال نقدینگیه، دنبال سفارش گذاشتنه. چطوری میتونه این کارو بکنه؟ با اینکه من و شما رو گول بزنه، حالا مؤسسه های بزرگتری رو گول بزنه که سفارشاشون رو بذارن، نسبت به اون بخواد بازی بکنه. حالا تو این وسط احساسات دخیل، طمع دخیل، اون سیستم روانشناسی آدمو دخیل، ترس و اینها همش دخیل هستش که بخوای شما معاملاتت رو انجام بدی و اون بازاری گردان بتونه از شما استفاده بکنه. پس خیلی مهمه که ما چارت ها رو درست نگاه بکنیم و به اون درک اصلی برسیم که بازار اصلا چجوری حرکت میکنه، اصلا برای چی حرکت میکنه. مثلا به یک کفی رسیده، چرا باید از اینجا بره بالا؟ و این درک خیلی مهمه که درک چجوری به وجود میاد؟ با تمرین، تکرار و زمان باید بهش بدیم تا اون روالش طی بشه، دید ما به چارت پخته بشه و بتونیم که این مسائل رو درک بکنیم. خیلی ممنون که همراه هم بودین. امیدوارم که براتون مفید بوده باشه. سعی بر این بوده که یه مقدار درکمون رو از حرکت بازار بیشتر بکنیم. لطفاً لایک، سابسکرایب و اون زنگوله رو بزنید که من محتوای تولید می‌کنم بهتون اطلاع داده بشه. و تا دوشنبه اولین روز هفته برای معاملات لایو شما رو به خدای بزرگ میسپارم. بدرود.